سلام دوستان، عید نوروز رو به همتون تبریک میگم. امروز 3 فروردین سال 1402. من در شهر اردستانم که با اصفهان حدوداً 1.5 ساعت و 150 کیلومتر فاصله داره. اومدم دیدنی‌های شهر اردستان رو ببینم و به شما نشون بدم. امروز میخوایم اول از قنات 2 طبقه مون دیدن کنیم که تنها قنات 2 طبقه دنیاست. با هم بریم این قنات زیبا رو ببینیم. تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. داخل قنات 2 طبقه مون هستیم. این قنات، این جریان روی قناته که میبینید و جریان زیری قنات داخل این چاهه که از اینجا مشخصه و این 2 تا جریان با هم دیگه در واقع تقاطع دارن. یعنی این جریان اینجوریه به این سمته، ولی این یکی به این سمته. این به این سمته، این به این سمته. جاذبه بعدی که میخوایم در اردستان با هم ببینیم مسجد جامع اردستانه و آب انبار شهر اردستان. این مسجد جامع و این هم آب انبار. با هم بریم این 2 تا جاذبه رو ببینیم. مسجد جامع اردستان یکی از قدیمی ترین آثار تاریخی ایرانه و یکی از قدیمی ترین مساجد ایران محسوب میشه که از اون به عنوان نخستین مسجد 2 طبقه تاریخ اسلام و دومین مسجد 4 ایوانی جهان اسلام یاد میکنن. این بنا در دوره ساسانیان یک آتشکده بوده که بعدها به مسجد 4 ایوانی تبدیل میشه. ساخت این مسجد در چند دوره تکمیل شده. بنای نهایی مسجد در دوره سلجوقیان شکل گرفته که به صورت یک مسجد 4 ایوانی ساخته شده. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب. خدای تو این ماه حداقل ما از اینها باشیم که دیگه همه گناهان ما بخشیده شده.
بسم الله الرحمن الرحیم. مولانا الامام الصادق علیه السلام. اللهم انی اشهد ان کتابک المنزل على رسولك وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء فأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا أعدت للكافرين. صدق الله العلي العظيم. عذرخواهم و جواب پیش دارم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا بكم بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. خب حالا بریم بازدید از آب انبار مجاور مسجد جامع اردستان. اینم ورودی آب انبار. ارتفاع پلا خیلی زیاده. در واقع محفظه داخل آب انبار زیر اون گنبداه که آب جمع می شده و از اینجا آب رو برداشت می کرده. این ورودی آب انبار بود و محفظه زیر آب انبار زیر این گنبداست که سر پوشیده است کامل و از اطراف پوشیده شده. در زمان قدیم آب اونجا جمع می شده توسط این برج‌های بادگیر خنک می شده و در فصلهای گرم استفاده می شده. خب دوستان، یکی از دیدنی ها و جاذبه های شهر اردستان سنگ سفیده که مزار یکی از سرداران صفوی بوده که مجاور قبرستان شهر اردستان قرار داره. اینجا مزاره سرسبز رو میبینید، هوا واقعا عالیه. این سنگ سفید در واقع مزار امیر اویس صفوی بوده که یه سردار صفویه.
به خاطر اینکه سنگ قبرش سفیده اینجا به سنگ سفید معروفه. این هم مزار سنگ سفید، یکی از سرداران دوره صفوی. منظره خیلی زیبایی اینجا هست، مزاره سرسبز هم ببینید. اونم که گنبد مسجد جامع. این هم مزار سنگ سفید. خب یکی از دیدنی های دیگه شهر اردستان یه جوی آبی که در واقع یه قناته. این قنات، آب قنات از اینجا خارج میشه و این میره به محوطه جلوی شهرداری، پارک شهرداری میرسه. با هم بریم این محوطه رو ببینیم. داخل این آب ماهی هست و کلا اینجا یه صفای خاصی داره اینجا راه رفتن. متاسفانه داخل آب زباله ریختن. اونم که مسجد جامعه که از اینجا پیداه. در ادامه این جوی آب که آب قناته رسیدیم به اینجا. ماهی ها رو ببینید. اینجا هم پارک شهرداری. این هم سفره 7 سین امسال که تو شهرها شهرداری به صورت نمادین میچینه.